سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به جلسه نهم از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش. قبلش لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. برو بریم. خب بچه ها، این جلسه قراره در مورد ایمپورت مدل هامون از در واقع اسکچاپ به آنریل انجین صحبت بکنیم. چجوری میتونیم مثلا کلا حجممون رو از اسکچاپ ببریم داخل آنریل. خب جلسات پیش ما در مورد رویت و 3D مکس صحبت کردیم. این جلسه مختص برای اسکچاپه. خب بچه‌ها دیگه الان فکر میکنم که همتون متوجه شدید کلا از چه پلاگین استفاده میکنیم. از پلاگین دیتا اسمیت استفاده میکنیم. همینطور که جلسه قبلا بهتون گفتم، میایم داخل سایت خود در واقع یه دیتا اسمیت سرچ میکنید، این بالا براتون سایتشو میاره و این قسمت میایید و این قسمت اسکچاپ اینجا قسمت 5 یعنی در واقع ورژن 5 رو دانلود میکنید. ورژن های 52 اومده ولی خب حالا آزمایشیه. حالا 51 رو فعلا دانلود میکنیم که داشته باشیم. بعد از اینکه دانلود کردید، حالا من دانلودش کردم و میایم و اینکه همچین فایلی به شما میده و نصبش میکنید و اوکیه. یه نکته این که احتمالا من اسکچاپم 2020 بود، دیدم که نصب نمیشه داخلش، رفتم 2022 نصب کردم، دیدم اوکیه. و سعی کنید که یا 2021 یا 2022 نصب بکنید، چون حس میکنم که انگار ورژن پایینتر اصلا جوابگو نیست. و سعی کنید همون 2022 که حالا من دارم خیلی راحت برای من در واقع نصب شد. بعد از اینکه نصب میکنید یه همچین آیکونی برای شما میندازه این وسط، به این صورت برای شما میاره. اگر این نبودش میایم اینجا یکی راست میکنیم، اینجا نوشته دیتا اسمیت، اینو بزنید براتون میاره. اینو برام میندازیم بالا و به همین راحتی میاره براتون. جلسه قبل بچه‌ها خب گفتم کلا ما 3 جور میتونیم حجممون رو وارد بکنیم از طریق دیتا اسمیت. اولی که به صورت نیمه اتوماتیک بود، بعدش اتوماتیکه و بعدیش هم به صورت دستیه که هر سه تاش هم عالیه، ولی خب من معمولا خودم از روش دستی خب خیلی بیشتر استفاده میکنم که حالا من سه تاشم بهتون توضیح میدم. بچه این بریم موقعی که شما آنریلتون رو باز میکنید، من یه صفحه جدید باز بکنم. اینجا شما مشخص کردم، حالا مثلا اسمش هم میذارم همون M1 خودمون که هر موقع میذاریم، که حالا یه صفحه خیلی ساده در واقع بلنک برای ما باز بکنه، ببینیم چجوری میتونیم اینو واردش بکنیم. قبل از اینکه بچه کلا حجمون رو وارد بکنیم، من یه چند تا نکته بگم. اول اینکه سعی بکنید که کاراتون رو از لحاظ متریال جدا بکنید. البته آنریل خودش میشناسه، ولی خب شما جدا بکنید، یا مثلا دیوارها رو جدا بکنید، اینا رو همه رو از هم دیگه جدا، یعنی در واقع دیوارها همه یه تیکه باشه. مثلا این دیوار، این سه تا مثلا هم دیوار یه تیکه باشه، نمیدونم سقف یه تیکه باشه و متریال داشته باشه، خب خیلی خیلی بهتره. و اینکه حتما کاراتون رو لایه بندی بکنید، مثلا در و دیوار و پنجره اینا همین بیفته داخل یه لایه. در واقع یه لایه که نه، منظورم اینه که دیوار رو داخل یه لایه، سقف، پنجره ها و چیزای دیگه هر کدوم توی لایه های جدا باشه که در واقع بتونیم خیلی راحت‌تر مدیریت بکنیم. و سعی بکنید که کارتون ضخامت داشته باشه. ببینید اینجوری ضخامت داشته باشه، عین مثلا شل توی در واقع مودیفایر شل توی 3D مکس. ببینید سعی کنید مثلا یه صفحه نکشید. نکنید الان مثلا این کوهه که این پشته، نکنید ببینید یه صفحه هست. الان من اینو برم داخل آنریل، از اینجا معلوم میشه ولی از پشت معلوم نمیشه، که حالا پشتش مهم نیستش، اما خب تو مدل برای ما مهمه. نکته بعدی این که صحنه‌تون رو سبک بکنید. مثلا الان من مثلا اینجا درخت دارم، نمیدونم بوته دارم، اینا رو پاک کنید. یا مثلا لندسکیپ، خب لندسکیپ هم میتونید بیارید ولی خب من پاکش میکنم، چون توی آنریل خب خیلی راحت میشه لندسکیپ درست کرد. اگه لندسکیپ به خصوصی دارید، یعنی مختص کارتونه، خب میتونید همین داخل اسکچاپ مدل بکنید و راحت براتون میاره. ولی نه، اگر میخواید لندسکیپ رو از اول درست بکنید، خب خود آنریل یه قابلیت، اصلا یه گزینه داره مخصوص لندسکیپ و فوق العاده براتون لندسکیپ رو میسازه. ببینید حجمتون رو سعی کنید که اینجوری سبک بکنید و اصلا گیاه و درخت اینا هیچی نیارید، فقط مدلتون رو بیارید. و اینا هم یه توپوگرافی هست، اینا هم پاکش میکنم.
بقیش دیگه اوکیه. بریم بچه‌ها، اینجا این قسمت برای ما دیتا اسمیت داره که این قسمت برای ما در واقع میتونیم حالا حجممون رو وارد بکنیم. ببینید اینجا یه دونه حالا برای ما یه حجم برای ما داره که حالا ما قبلا اینو واردش کرده بودم. من اینو برم این گوشه اینجا بذارم، اینم بیارم اینجا، اینم بیارم این قسمت. البته اینا رو میتونم حذفش کنم فعلا، مثلا بذارم این گوشه، اینم بذاریم بالا. حالا اگه رفت بریم بچه‌ها، من اگه این گزینه رو بزنم یه حالت نیمو اتوماتیک به من میده. اینو من میزنم اینجا و حجممو میام این قسمت دیتا اسمیت و گفتم دیتا اسمیت اگه ندارید یعنی نصب نیست، یعنی در واقع توی صفحتون نیست، اینجا قسمت پلاگین سرچ میکنید چی دیتا اسمیت براتون میاره. خیلی راحت اینا رو تیکاشو بزنید و یه قسمت ریستارت میده که ریستارت میکنید و میاد بالا. این قسمت میایم دیتا اسمیت رو میزنیم و روی این گزینه دوم کلیک میکنیم. اینجا برای ما یه دونه اسم میاره، این روش کلیک میکنیم سلکتش میکنیم و برای ما یه صفحه میاره. مثلا میگیم آقا توی پوشه تیردی باشه، اوکیش میکنیم. میگه آقا اینجا جیومتری یعنی خود حجما رو برای ما بیاره، میگیم بله. میگه آقا متریال تکسچر هم بیاره، میگیم بله. نور و کامرا و انیمیشن نمیخوایم و این قسمت هم که حالا فعلا مهم نیست و ایمپورت رو میزنیم که حجم ما کامل ایمپورت بشه با متریال و برای ما اینجا مشخص بشه. و این سبک بودن صحنه خیلی مهمه، مخصوصا برای سیستمایی که ضعیفه. من اینجا اینا رو ببندم، اینم بزرگش کنم. ببین بچه‌ها حجم ما الان کامل وارد شده، می‌بینی خیلی خوب. ببین اصلا مشکلی نداره اونقدر. نکنه الان مثلا این بالا یه مشکل داره، می‌بینی نور از خودش داره نور میده و اینو خب ما باید بیایم و درستش بکنیم. چرا نور میده نکنید؟ چون صفحهش اینور خونده اینور نخونده. یه نکته این که ببین بچه‌ها توی اسکچاپ ما میتونیم بیایم اینجا مثلا یه دونه صفحه بکشیم که اون صفحه رو به ضخامت بدیم. الان این ضخامت داره ها، ولی خب بعضی موقع خب این باگی داره دیگه. ما میتونیم بیایم یه صفحه روی این بکشیم و ایمپورتش بکنیم و خیلی راحت برای ما اینجا دیگه پوشونده میشه عین همینا. یا از همین میتونیم خیلی راحت اینجا مثلا یه کپی کنیم بیاریم بالا اینجوری. حالا این قسمتش هم میتونیم خاموش بکنیم. نکنید یعنی خود آنریل هم اینجوری دستی میتونیم بیایم تنظیم بکنیم، مثلا هیچ مشکلی نداره. اما یه روش راحت تر حالا هستش که حالا من تو جلسه بعدم بازم میگم تو قسمت متریال، که شما میتونید حجمتون رو سلکت بکنید، بیاید اینجا دنبال متریالش بگردید و دوتا رو متریالش بزنید. این قسمت بزنید مثلا چی بزنید تو سایت بزنید. این دوتا قسمت رو روشن میکنید و اوکی میکنید، یعنی اوکی خودش اوکی میشه. روی این میزنیم، اونه که متریالش رو اوکی میکنیم، اینم روی میزنیم مینویسیم تو، این دوتا سایدش رو روشن میکنیم. میگیم آقا دوتا سایدش برای ما روشن باشه. ببین الان اوکی شدش. حالا ببینم از این متریال بهش میشه داد یا نه. اگه دید این مشکلات براتون پیش میاد، آقا اینجا فهم کنم پیش اومده، اینجا سعی کنید توی اسکچاپ بعضی با اون روش اوکی میشه. میتونید بیاید اینجا یه صفحه بکشید به این صورت. حالا این صفحهش برای من یکم ببینید من اینجا یه صفحه کشیدم. حالا مثلا میتونیم بیایم به این صفحه یه ضخامت بدیم، مثلا اینجوری یه ضخامت کوچولو بهش بدیم. خب و اینم همینطور اینجوری میتونیم بکشیم بیاریم تا اینجا. مثلا تا اینجا حالا مثلا میتونیم بیاریم که حالا اینجوری یه ضخامت هم بهش بدیم به اندازه همین. میبریم داخل. میبینید به همین راحتی.
و اینجا هم حالا میتونیم متریال اینو بیایم اینجا برداریم و مثلا بدیم اینجا. الان ببین اینجا رو به احتمال زیاد درست بشه، اگه درست نشد خب میتونیم ازش کپی بگیریم. این الان برای ما اینجا به این صورت دیگه درسته. ما میایم اینو یک بار دیگه روی این کلیک میکنیم. ببینید این برای ما میاد اینجا یا نه. یه ذره باید صبر بکنیم تا این آپلود بشه. پس این قسمت نیمم اتوماتیک شما حتما نکنید راحت اومدش. ببینید دیگه اون نور رو به ما نمیده و کامل فضای ما بسته است. با همین روش ها خیلی راحت میشه اینا رو اوکی کرد. اینجا هم همینطور، اینم خیلی راحت میشه اوکیش کردش. پس این حالت نیمم اتوماتیک بود. مثلا به عنوان مثال یه مثال دیگه من بزنم. مثلا این میزی که اینجا داریم، الان مثلا میام اینجا این میزو من سلکتش میکنم و مووش میدم اینجا به این صورت. خب یا مثلا میارمش اینجا. الان که تو آنریل برای من تغییر نمیکنه. همین که میام این گزینه رو میزنم نکنید اینجا برای من رفرش میشه. یه ذره صبر میکنیم. ببینید میز راحت اومد اینور. پس این حالت نیمه اتوماتیک. حالا بریم سراغ حالت اتوماتیک، بریم اون چه جوری. حالا من یه بار آنریل رو میبندم، دوباره یه آنریل جدید باز میکنم. توی حالت دوم که این میشه حالت اتوماتیک میشه، موقعی که روی این کلیک میکنیم ببینید من دوباره روی این بزنم و بعد میایم اینجا اینو پیدا میکنیم و میزنیم که دنبال حجم ما بگرده. میبینید خیلی راحت برای ما این حجم ما رو آورد اینجا. اوکی بچه‌ها، این صفحه‌ای که میگم یعنی کوهن نکنید، از اینور معلومه اینور معلوم نیست. برای همین میگم باید حجماتون ضخامت داشته باشه. الان به راحتی این برای ما اینجا اومدش. الان من این میزو که همینجاست بر میدارم، نگید همزمان به سمت راستم نگاه بکنید با آنریل، میارم میکشم اینور، از حالت سلکت هم درش میارم. نکنید اینجا اتوماتیک خودش داره رفرش میشه و لازم نیست من دوباره بیام اینو بزنم، خودش اینجا اتوماتیک برای من این حرکت رو انجام میده. حالا این 73% یکم خب صحنم سنگینه تقریبا. نکنید اتوماتیک برای من اومد اینور. مثلا اینو من برمیدارم میذارم اینجا. توی اسکچاپ بعد از حالت سلکت در بیاد بچه‌ها. نکنید از حالت سلکت در بیارید. همین از حالت سلکت در میاد رفرش میشه و کامل برای ما الان یه صندلی باید بیاد اینجا حدوداً. نکنید این هاش اومد این بر دقیقا همون جایی که برای ما این در واقع توی اسکچاپ رفرشش کردیم. و سعی کنید که بچه ها همیشه حجماتون توی قسمت 0 باشه. یعنی نکنید الان 0 اسکچاپ اینجاست و اینم دقیقا 0 این قسمته و راحت برای ما میاره. یه قسمت اینجاست به نام کانکشن. این برای ما چیکار میکنه؟ میگه که آقا الان حجم شما کانکت، الان اگه من این کانکت اگه من قطعش بکنم فکر میکنم اینجا دیگه قطع باشه، یا اصلا یک بار آنریل رو ببندم دیگه این کانکشن اینجا برای من قطع میشه و خیلی راحت میشه. حالا از حالت ترکیبی هم استفاده کرده. مثلا شما الان میتونید اینو خاموش بکنید، ادیتاتون رو انجام بدید و دوباره اینو بزنید، خودش راحت آپدیت میشه و براتون میاره. و من اینو بزرگش بکنم و ببین بچه الان مثلا لندسکیپ نداره دیگه، خیلی راحت اینجا شما میتونید بیاید. من حالا یه جلسه بعد در مورد لندسکیپ هم صحبت بکنم و راحت میتونید اینجا بیاید یه لندسکیپ خودتون بسازید. اصلا هیچ کار خیلی سختی نیست. نکنید راحت میشه اومد اینجا یه لندسکیپ ساخت. اصلا لازم نیست توی حالا اسکچاپ شما بیاید این کار انجام بدید. حالا شاید حالا واسه بعضیا خیلی حساس باشه که حالا داخل اسکچاپ باشه، ولی باز
داخل آنریل هم میشه این کار انجام داد. میریم سراغ روش سوم که به نظر من روش بهتریه و کمتر به سیستم فشار میاره. روش دستیه که میتونید اکسپورت بگیرید از کارتون و اکسپورت داشته باشید. حالا مثلا داخل دسکتاپ یا داخل حالا این پوشه من یه دونه درست میکنم اینجا، مثلا اسمش هم میذارم این و برای من سیو بگیره، یعنی اکسپورت بگیره برای من. میام اینجا نکنید به این اسم برای من اینجا اکسپورت گرفت و حالا حجمای من در واقع asset های من داخل اینه، کلا تکسچرها و هر چیزی که هست نکنید تکسچرها میاد همه داخل این، یعنی همه چی دارید شما. برای همین میگم از اکسپورت استفاده بکنید. از حالت لایو لینک استفاده میکنیم من زیاد باهاش ارتباط نمیگیرم. حالا این قسمت چجوری حالا واردش بکنیم؟ این حالا یه ذره فرق میکنه. این قسمت شما میاد این گزینه اول رو میزنید و میاد اینجا این فایل دیتا اسمیت رو روش کلیک میکنید. حالا مثلا یه پوشه به نام حالا تیریدی اینجا درست میکنیم و میزنیم و همه چی رو میگیم که برای ما وارد بکنه و هیچ بچه ها هیچ فرقی هم نمیکنه، یه حجمتون اصلا تغییر نمیکنه نسبت به حالا از اون حالتی که برای لایو لینک استفاده میکردیم، هیچ فرقی نمیکنه برای ما. ببینید خیلی راحت و عالی برای ما این وارد شد و هیچ فرقی، یعنی در واقع هیچ مشکلی توی حجم ما ایجاد نشده. حالا اگه بخوایم مثلا برای این حجممون که وارد کرده بودیم، خب این دو تا قسمت برای ما خیلی راحت میزدیم و رفرش میشد، مثلا سقفمون رو حذف میکردیم این رفرش میشد و راحت برای ما میآورد. حالا داخل این که اکسپورت بخوایم بگیریم بعد چجوری رفرش بکنیم حجممون رو؟ مثلا بخوایم آقا اینو تغییر بدیم یا این قسمت از حجممون رو ببینید، به عنوان مثال دارم در واقع اینو انجام میدم، مثلا این قسمت به حجممون اضافه شده، باید چی کار بکنیم که داخل آنریل هم برای ما این اعمال بشه؟ حالا میایم این قسمت و روی همون فایل قبلی که اکسپورت گرفتیم دوباره چند بارش کلیک میکنیم، روی همون دوباره اکسپورت میگیریم. یه اخطارم میده میگه آقا میخوای حتما روی این باشه، میگیم بله، روی اون اکسپورت میگیریم. نگاه کن اینجا هیچ تغییری نداریم ما، یعنی این حجم الان برای ما نیومده جلو. بعد چی کار بکنیم؟ میایم اینجا کانتنت براوزر رو باز میکنیم یا کنترل اسپیس رو میزنیم. نگاه کنید این فایل ماست توی جیومتری هم، یعنی این استاش کامل هستش، توی متریال هم همینطور. نگاه کنید تو حالت 3D اینجا و اینجا، یعنی حجم ما اینه. روش کلیک راست میکنیم و میزنیم ری ایمپورت و میگیم آقا با همون مشخصات دوباره برای من وارد بشه. الان بعد جلوی ساختمون، جلوی ویلا یه حجم برای ما اضافه بشه که چون داخل اسکچاپ ما دوباره اکسپورت یعنی در واقع ادیت کردیم و دوباره اکسپورت گرفتیم که داخل آنریل بتونیم ازش استفاده بکنیم. نکنید به همین راحتی برای ما این اعمال شد. پس هیچ فرقی نمیکنه که حالا از روش‌های مثلا جدید استفاده کنیم که این دوتا روشه یا از حالت قدیمی، که من بچه‌ها توصیه میکنم از همین روش قدیمی استفاده بکنید چون بهتره و حجم یعنی در واقع همه چی رو به ما میده و فایل به ما میده. من دنبال اون فایلم که اگه یه موقع حالا مشکل پیش اومد، نمیدونم فایل جابجا شد، یه حرکتی حالا پیش اومد، بتونم در واقع راحت‌تر ازش استفاده بکنم. این قسمت هم که حالا یه سری مشخصات به ما داده و همین این کانکشن ما کنید الان دیگه نو کانکت زده چون از این دو تا قسمت استفاده نکردیم و قسمت اکسپورت استفاده کردیم. و همین، مرسی که تا آخر همونش نگاه کردید و دیگه نکته‌ای نمیمونه، چیزایی که لازم بود بهتون گفتم و انشالله تا جلسات بعد هم دیگه میریم سراغ نورپردازی متریال و ورکشاپ ها رو شروع میکنیم و پروژه ها رو پیش میبریم. مرسی از همتون و تا جلسه بعد خدا نگهدار. قبلش حتما لایک بکنید، سابسکرایب بکنید و کامنت بذارید. خدا نگهدارتون.